یه سایت بعد می‌دونید اصلا نمره بعد می‌دونید اما این تو بلاک گرفتی یک بلاک هست در کنج لینک بیشتر از 10 ثانیه در کنج لینک هم در مانتور نفر پشت زمین پشت هم توی جک سلامت نشان نمیدی اونو هم بجانب چیزی ساخت میشه اگر میدان هم دارم تو میتونی ساخت تو کار نمیکنی و این پاسیو اون نفر پشت میزنه این بلاک کرده میدن بلاک پاس میره بلاک پاس اون جک پاسیو میدن پاسیو یعنی وی نمبر کم میشه اون نمبر از اون بار میره نمبر از این کم میشه مثل مسابقه که ادیسینو مسابقه معاور و علی فایت کرد مونده علی تایسر این فایت کرد وانا نبود و دفعه کرد وانا موی پاس رفت پیش آمد من مسابقات نام در نوازی یک مشتم نبود این جمع پاسیو میره دیگه استاف بھی جاننا داری بریک یک قدم پاس یک قدم جا دو نفر جا نه بریک یک قدم پاس باید شروع کنی استاپ بود تا پاس دوباره بوکس نگفت بعد استاپ تا دوباره پاس بوکس نگفت تو حق نداری میشه الان فاولا صفا کردن فاولا شما زیاد سوال کردین این تو باید میفهمم سوال کنم سوال دارید شما؟ این سوال دارید دیگه چیزه پیشنهاد بازی کنید درسته؟ بسم الله الرحمن الرحیم خودم را خیلی خوش هستم که این مقاله بخیر این دفعه خود قهرمانا شما هم دکترای دکترش دوستان کسایی که مسابقات شرکت‌کننده بازی از اینا بسیار سرگرم این بسیار کلیدی تمام میشه این کسی که خودش مفاهمت استادی مفاهمت تجربه مفاهمت او زمان وارد دین بشه او به مراتب از یک کسی که یا از یک شاگردی که قهرمان مفاهمت به مراتب بشه اون مفاهمت که ما باید چیکار کنیم که هر حرکت ما یک نمونه باشه بنابراین از تمام از قهرمانان خواهش می‌کنم که این موضوع امروز را بسیار جدی بگیرید از همین جمع که رفتیم هر کدامشون از طرف از خود بریم تحقیق کنیم حال همه الحمدلله با اینترنت سر کار داریم بریم تمام موضوع را تایپ کنیم خوب معلومات را کافی کنیم سوال کنیم خوب جواب آورده شد و بازم اگر جواب حاصل نکنیم هم دوستان هستن از را سوال کنیم این یک بحث دیگر تا اکشنبه وقت هست اگر چند مسابقه غیر رسمی را ولی شما فکر کنید بسیار رسمی شاگردان را داخل رینگ امیر خان شما در با خطای خود امیر عملا تجربه کنید مسابقه‌ای که دکتر صاحب نشان دادن که دیوار عملا خانه‌کاری که نمره میده دیدیم بنده داورای دیگر امیر عملا تجربه کنید در وجودی که در وجود کل مهمان‌های شاگردای در اون جملهشون چیزی جدید نباشد این امیر عملا تجربه کنید یا این روز یا سبا زمان دیگه خود تایم فرصت نداره چند موردی که شما عملا می‌بینید شما چیکار می‌کنید باز بندش مسواک میشه کسایی که تجربهش دارن خب بالاخره به شک جمله میگه ولی کسایی که دفعه اول باشه یقینا اونجا سوال خلق کنه این چه رقم می‌کنیم اونجا با سوال نکنید سوال که باز کسی با سوال کنید که این خلق خود را خود کدام این عملا حداقل دو نفر سه نفر چهار نفر را باش انداز کنیم خوب جدی نمره بدیم تا که بلده روزی دیگه آماده شد یک تجربه فوق‌العاده شد کار میکنیم این شروع کار گرچه ما همیشه بعض موضوعات ما شریک کردیم ما همیشه گفتیم اینا نجیب زادترش هم میفهمم عدی زادترش هم میفهمم اما این که داخل رسمیات نه این بار اولی ما است که ما این سیمینار برگزار کردیم
دیگر تشکری میکنم از دکتر صاحب قلبان افتخار میکنم روز امروز کار کردم همین روز ما میدانم دکتر چه چیزایی را چه قدر دکتر آگاهی پیدا کرد این ما در فامیل دوست ما را سبوک کرد دیگه انشاءالله در پای بعد بیشتر بیشتر دیگر زیادتر میکنیم سم با پروژکتور و با حقا و دیگر ما برمیدیم یک بار دستی میفتد یا دشمن میشه و دو بار اگر ناکام شد درکام دو مکرم میشه سال دانم رفت میگه یا یک بار ناکام شد ولی یک راست اشت از دانم اشت میگه که خود ضعیف هم باشه به زمانی که ناکام میشه ناکام تفاوت چه میشه نفر ناکام میشه رفریجر نه حساب تا در یعنی هر شمارش 10 ثانیه تمام میشه 10 ثانیه حساب کنه اگر تا شماره 10 نفر از جای قوال نشد ناکاوت میشه بازی خلاص مسابقه را حریف میکنه اگر شماره 8 تا شماره 7 نفر از جای قوال شد ناکداون یعنی مدش میشه نفری که زدم اون طرف کوی جلوی میسن طرف سفید کانال سفید رو میبینیم از طرف مربیای خود یک تور باشه و نفری که دیگدام شده یک دست طرف از چشم طرف از یک دست از این نمره میگیری تو تا 8 نمره را میگیری اگه آدم تا 8 بال شد تا 7 بال شد تو پس دوباره بودم چرا کم بعد از اون اگه از اون میگی سرپای خستاد شده ولی چرا کم تشخیص بتونی که این آدم ادامه داده میتونه کنترل رکات چرا کم میگی مثلا وقت بودتر بخش باشه دکتر من پرداز دیم بیشتر میدی باید مستقل باید بیشتر یا این کار میدی باید تو رو ببینم از حرکات چشم این نیاز وقتا از پایین رفتار لا وقت ما مفتدین در آبید شروع میگن بگن مثلا پای است بعض وقت تک زدن خزک زدن زیاد تو نفر میگه این گمز بوره این توازنش یعنی فکرش از جایی نیست او وقت باز دست که طرف حیات جوری میگنی که این آدم سرات نشست نکاوت است اگر تا 10 نفر نخست او هم نکاوت است یکی از طرف داور ناکاوت اعلان میشه که از طرف دکتر هم میتونه دکتر پزشک میگه نه دکتر میبینم وضعیتی واکسر وضعیتی روحی روانی جسمی خوب نیست زخمی شده یا خونریزی دارن یا چشمش دادن میده اگر بیشتر از زیاد باشی ادامه میده به نقصان همش واکسر تمام باشه و این اگر ادامه میدم واضح نمونده بهتره که این اصراف کنن واضح تمام حریف شدن یا برنده دارن دکتر هم میتونن نظر دکتر هم قبول میشه باز قسمی که استاد اشاره کرد در باید که زمان که حساب کنید تا 8 ماه رفت میکنم تا شماره 8 تا شماره 7 حساب کنید نفر استاد شد از اون بعد باید توازن از اون ببینید یعنی دعای قادر است یا نیست خود که گفتم یه نمیت اعلامات بازی در اختیارش هست یا نیست این چیزا باید منظر بگید بس دیگه یک چیز مهم مانده ما کجایی داریم دو نفر همزمان مفتبور چه خواهدونه؟ دو نفر در دو مشت دروغ میزنن مشتی درست هستن یا هم زده است یا هم زده ارتوش دارن ما ممکن زدن دکتر هم ممکن زدن یا مفتید نه مفتید یعنی اینجا باز چی خط نمبر میگیره باید نفسی باید مثلا بزید دست خط نمبر همزمان نمبر میگیره هر کسی که زودتر از جای خود بلند شد باید اینجا مسابقات برست الان مثلا ارتش مالو نشد ارتش از باید است یعنی یک چیزی هست که بسیار کم رخ میده اما رخ میده نمیدونم چیزایی هست که در سامان میده اینا رو تو اینی رو نشانه دیگه گفتی نشانه پروتکل رو نشان میده یا خودمون فرض کنیم از افت هیچ وقت افت نداره پایین نمیده پایین از اون کم از دیگدام از مزمون رو دکتر میگه که نکاو تا چه خم دهی پروتکل تو توسعه کنی دیگدام میشه یا نمبر کم میشه یا نفر فاول زده در بین پروتکل هم میشه یک میشه یک دکتر از من زیاد میشه ما
همین نسبت از اون رو میدی اگه هیچ کار نکنه رو میدی عشق میدی از ام پایین تو نمره حق نمره دادن است شیر من موضوعش رو مسئله میشه مثلا خیلی چیزی که من اصلا هنوزانش برابر مثلا و میتونه دعوا میتونه بگه یک طرف خوب راست کنه مثلا کلامات میتونه مثلا میشه مثلا میتونه بگه که مثلا برای دیگه مسئله چیه مسئله نمیشه مثلا مسئله نه مسئله نمیشه او الاحتجاجات من کسایی که تکلیف میشینه و مسئله داره تو اگر كنت خود ببینم مثلا دیگه این درس گویایش دیده بودم ندیدم این آدم چیکار میکنم میگم من نمیرم به نظرم باید نمیرم سپای از این نظر بازی نمید گاردی خوب از این نظر باید که حرکات داشته بکسر آینده داره هدف از هر مسابقات ما شما برگزار میکنیم بیشتر گرم بودن بکسرمندی از بکسر آمد رو من توی حفظ کنم دوم بکسرهایی که میبینید که این بکسر آینده داره و بکسر باید تو صلاحیت از داری تو قانون صلاحیت داری تو رو باید پیش بکنی او بکسر است که فقط چپ کنه از هیچ چیزی نداره و فقط نه اون مونده نه خودم مونده اما که درگیر یک وقت گفته خودم بدبخت میکنم سوال از اینه دو صورت مسئله نمیشه نشته 4 نفر یا 5 نفر کسی فجاج بیرون تو زمین خبر نداری زمین خبر تو پیش خود اگر جمعی میگیره پیش خود اگر جمله تکمیل دوار میدان ورق جمع میکنه میبردن اونجا نمرات جمع میشه وقتی نمرات جمع شد اگر شماره مساوی و شماره مساوی اگر این پروگرام است شماره مساوی مساوی دیگه اون کسایی که نمره میده بس تصمیم میگیره چند نفر دیگه نه تشویری دیگه البته ما یک جای خواهد بود حرکت نداره درا بس میتونم مساویش درا انصاف رعایت میشه انصاف رعایت حیات جوری فقط حیات جوری کسایی که حیات جوری تصمیم برخلاف نمرات چند آل از آن شده دیده نمین جمع دیده چمان هم میتونه یک جای برابر شده تصمیم ده مطلب در گرفتم مطلب او در همین مسابقات دنیا وقتی مسابقات باشه سوپروایزر میگن یکی سوپروایزر کنترلر عمومی مسابقات است وقتی میبینید که نه احتجاجات چیز کار کردن نه هیئت جوری همین تصمیم زده کردن تو اینا اعتراض میکنید که من نمیرم قبول ندارم و او الان فیلم دیده میشه فیلم مسابقات دستگیر که با خودش کامرا داره خاطر کامرا میشونه فیلم مسابقات دیده میشه حمایتی که مثلا قبل از مسابقات عمومی رسمی که ملی برگزار میشه 3 دفعه از بهترین پیشکسوت‌های بوکس در گوجه میشونن خاص بخاطر از میکنه که اگر خدای نخواسته کدام نمره خوری شد ببره نفری که تو گم جریمه میمانی تو جریمه میمانی به این مقدار پول جریمه میمانی که من این اعتراض میکنم اگر مثلا اعتراض به حق نمره شده میشه اگر تو نمیتونی اونمو جریمه که از طرف کمیسیون از طرف سازمان از طرف سوپروایزر مسابقات مانده میشه تو اونمو جریمه رو به خاطر اینکه تو ناحق مسابقه را اخلال کردی او را به اون خاطر تو مجبور هستی تو جریمه را بپردازی او را به سوپروایزر مسابقات تو میتونی شکایت کنی اگر ایزا نوشته میبینی به ازیت کمیتی که این مسابقات ما نمرش خوری شدن هیئت جوری هم بوده هیئت جوری دیگه خودش چیز نداره دیگه او یک گروه مسئولیت متوجه باشه مسئولیت دیگه خلاف از چطور نمیشه هر نمبری که نفرایی که میده بیام شما وارنینگ دارید مثلا که نمره میده دو دفعه تو نمبر خطا داری تو را طرف میکنی تو انتظار میده متوجه باشی که مدرسه اگر تو خوارداری میکنی نه اگر اینا باشه اینا خود در طبقه زمین رو مواجه شد مشکل نداره کی مثلا جنبی هیئت جوری خلاف نه خلاص هیئت جوری به خاطر خود یک بخش دیگه است منظور من این چی مشکل مسئولیت در طبقه زمین پس باید چی باشه استقلال همین بکسار وارنینگ کرد تو هم وارنینگ میگیره دو دفعه 3 دفعه گناه گفتم که من گناه دیگه رو به هر چیز سلسله مراتب داره این درسه
بالاتر از آیت جوری هم که نشده کمیسیونی هستن قبل از کار بلا میبینه بعضی مسابقات جمع میشه انجام میشه کم میشه این راه حل از چی است هر چیز راه حل داره اگر کس طبق قانون پیش بره راه حل زمینی هست که نفری که واجد شرایط 3 ستاره است او 3 ستاره رو مفت نداده نه دنیا 3 ستاره داره گپ 3 ستاره است اگر او کس گپ 3 ستاره رو قبول نکرد او را به خاطر از اینکه نظم اخلال مسابقات کرده او را به 1 سال از مسابقات هست اگر در 3 راوند مثلا خود یک راوند درام دیگه او چیز تو در راوند به 3 دفعه نفر برید از این و بازی ختم استراحت نفر برنده از دیگه نکته مهمه جدول که شما انجام بدن جدول است اول راوند است بودم راوند مثلا اول راوند دو راوند سوم اول ولی نمیشه بعض تاریخ باید نمیشه باشه قسمت باید نه بکسر دو بکسر کردیم یک کارنامه بودم بکسر نامش نمیشه به دو کارنامه بودم بکسر از نامش نمیشه باید پایین نه پایین نمره این نمره پایین کو نمره میدان نمره از اون پایین تر پایین ریجکت باید فری یعنی نمره که کم میشه از بسیاری باید فری جاش نمره مکمل نمره مکمل شده پایین میشه این میشه بدیم بس پایین اسکو شد سه دن چند تا نون رو یادداشت کرده امروز نمره که میگه وزنی نمرهش کم میشه مثال اگر نمره نو نمبر میگه واسه یک نمبر هیچ کم شده نه نمره که گشت نمبر رو میشه میگه کجا گشت نمبر دیگه بس این پایین سان باید امضای باشه بودم فری نام شما باشه امضای شما باشه بس اون شما سعی نبودم نمبر بودم فری نمره کدام چی سایمان باید باشه مشخص باشه کدام چی هسته کدام بفرست یک چیز مهمی دیگر رو نفرد از اون بخشش باشه دیگه این پروفیشنال ارام نیست ارام پروتکل داده میشه ارام پروتکل نمرات بیتی بیرون ماچور که هست باز هر 3 دام در یک پروتکل داده میشه یک پروتکل در یک پروتکل دیگه اون تاریخ باشه مثلا میبینید نام میده به خاطر امضا و نام میده چون راجع که بعض وقت این جنجال رو میدن از طریق از این پروتکل پیدا میشه و قانونهای دیگه ایشی که در بغل که گوش دفترجات هیچ کس حق نداره قیمت نزدیکش باشه یعنی این چیزا رو متوجه بشه تو در ساگر مستی که از اون نفر قبل اون که سالهای سال زحمت کشیدن تو اینجا بیای دکتر صاحب که رسوای من در که واسه زدی نفر بهش کنده کرد و یک وقت در مسابقات رسمی عمومی دیگه واقعا ایمانش کم ضعیف باشه و در نظرش دیگه پیش نمیره دیگه در نظرم که دیگه جریان مسابقه زمان استراحت ورزشکار وقت نداره باید بگشته فقط صندلی میشه و چمپیون میشه چیز که داره باشه باید پیش توسعه شدن باید پیش جریان استراحت یا کتابیسته باید هر راوند چند کوچ چند نفر که چیز ضرورت است از کسی که در کنجیرنگ است یک نفر داخله یک نفر در بالاتر است از این طرفی یک نفر دیگه حق داره در پایان است که در حالا او بیده در چیز دیگر بیده 3 دانه کوچ قانونی در مسابقات رسمی حق داره باشه اینا چیز شما در بانک سوال بگیم ما کنیم خب باید همی چیز یکی تکنیکال ناکاوت داریم یکی ناکاوت فنا هستن و اینا تفاوت داره اما قسمی که بودیم 3 بار نفر اگر داخل نمیفره بودی ناکاوت میشه نه تکنیکال ناکاوت نفر میزنه بالا جیگر میزنه خوب از جای بازده نمیده فقط برای شماره اسلام کنه از جای بازده نمیده این تکنیکال ناکاوت باید نمیشه میشه تی که رو در قسمت دیدی اینش تی که رو میشه
مکار خالص میشه. یک آرسی چطور بینه یک شاید میشه من مدرسه نمیفهمم یک دکتر توصیه کنم هستم او از برو مدرسه میکنی که دکتر دیگه میشه بس خوره دکتر آن کم اینا نمره داره نه؟ و نمره‌ای که ناخالصی نمره ناخال مش مثال از یک نمبر بال نیست مثلا تو بگی یک مشت بزند نمبر دو نمبر داشته باشه نه؟ هر مشت ولو مکم بخوره ولو ضعیف بخوره نفر تکم میده تکان میخوره تکونم یک نمبر است بعد از اون قوی‌تر محکم‌ترش بوده در نکاح حساب میشه شکم یک نمبر اون نمبر نیست تا که خوب تکان نخوره نمبر نیست تجربه یک مسابقه عادی را داریم ما در حال کاریش پیش ما برده در قانون پاکستان در قانون افغانستان آدم مسابقه را 4-5-1 4-2-1 زدیم نه اما من مربی که میدانم سیستم در کجا هستم من میگم تو مشت بزن که نفر تکان میکنه کلش خود نمیشه مثلا فاطمه بوکس میکنه کم خوب شده کلش در روی است اما او را باز از داخل چیز شوید رسمیات اگر داخل شوید به اینجا هستم به اینجا ما برد میگم در پاکستان افغانستان من میگم بیدم جنگ اما ما تو خودم دنیا رو بخوانیم ما این نفر هست کلک دیگه نفر این کامیرا نمبر نیست اون فرق نمونه مثال از این نمره بیشتر نیست فرق کنوش مثال این درجه مو کنه تاج نمبر نمیشه تاج نمبر یا تا که نفر در زمین بو که یک نمبر نه منظور دیگه تو چی است یا ضروری تاج میشه فقط نمبر نمیشه مشکلی نیست دیگه زاویه‌اش هم مثلا نظر میگم تنها میش نیست که تاج شده باشه دیگه باید این 3 دقیقه شده هر ثانیه‌اش باید در نظر داشته باشه میگم بوکس ثانیه حساب میشه ثانیه ذهن کردن وجه سوال دارم بگوین سوال حاجی سعید من دو قسم بازی معمولا انجام میشه حرفه‌ای است یا آماتور ابتدایی حرفه‌ای پروفشنال که حتی جهانی اینترنشنال در مدیریت انجام میشه و آماتور بین کلاب‌ها یا بین شاگردای کلاب‌ها یا بین کوچیک بین شهرها انجام میشه کمیته تیمی هیئت داوری کلاب بوکینگ فجر زیر نظر جناب استاد بسم الله ناصر وأيام يأتيني الرجال الذين يتنازل نظام المسابقة ويجي الرجال وابسطة است. اگر کلاب اگر از سازمان اگر اسوسیاسیون اینا اگر کمیته رجالش کامل و منظم و در مسابقه هیچ نوع تفکیک هیچ نوع جنجال این مشکلات رو نمی‌داره.
اصول مقررات قانون همین بکس اتفاقا اینا به نظر خوبتر است و بد نیست. همچنان که در میدین هم اینا میتونن که خوبتر و مراد بفهمن که مثلا چند نمبر شدم چند نمبر نشدم هم فعالا را میفهمن که یک از نقطای ضربت از اینا نیاباد. ولی خاطر ما جلازات بود یک تیم ظرفی دیوار قدمتی از اینا از زمین جمع شد بگیریم از این هستن و به اون خاطر ازش به حساب امرو باید ما برامه دماز میکنیم که اینا هم میتونن نمارات خود را بیتا ایجادی مایمگاز بچند پس چیزی که در دوسال خودتا نشان کار میکنن و در روز بسالخواه شبه تا منابعه ما میتونیم امینا امتیان میشه و مسترایی که مثلا روسیه از اونا مسافر هدف مهمی مسافرات دیگه هستن و در دیگه در جمع از اینا موجود خواهمه سرشان باور کنیم اعتماد کنیم پیش از اون کانتکت ساختن یک کسی کنیم منزل اردو این در کمپانیتی شده در موزه نفر هستن تمام شما تمام همین بوده که ما یک برای اولیاز یک تیم تو طرف باید سازم تیم تو طرف سازم و در از شب که دیگه شما انجام بودیم همین رو که شاگرده بچهای ما هستم 4 سال همیشه یک دیسیپلین یک ماشتر بود اگر یکیش رسته دیگه خواهد سال نماری کردن و این ماته این دفعه تو قهرمانی از دفعه بانوان هم خواست که در برنامه موضوع پیدا بودن و اینا از ما بیرون مزار و علی در بالی خود دیگر را یاد بودن تا که مثل تیم موسیقی چهار یک تیمی هستن و ما طرف مانشون اینی برنامه از من دیگر رمگاه مستوال هستن و جواب میتون غیر از اون در پس یک میتون من مستوال شروع میکنم و پیش از این برنامه تفرام خواندش هم شروع در اصل اصلی از آل شروع صلی علی محمد و آل محمد. ببینید سایت بند می‌دونید اصلا ببینید بند می‌دونید اما یک تو بلاک گرفتی یک بلاک هست در کنج لینک بیشتر از 10 ثانیه در کنج لینک هم در مانتور نفر پشت زمین پشت هم توی جک شدمان نشان نمیدید اونو هم بجانب چیزی ساخت میشه اگر میدان هم دارم تو میتونم ساخت تو کار نمیکنه و این پاسیو اون نفر پشت میزنه این بلاک کرده میدن بلاک پاس میره بلاک پاس اون جنگ پاسیو میدن پاسیو یعنی وही नंबर کم میشه اون نمبر از اون بار میره نمبر از کم میشه مثل مسابقه که ادیسیونو مسابقه معاور و علی فایت کرد مونده علی تایسر این فایت کرد وانا نبود و دفعه کرده و این پاس رفت پیش آمد من مسابقات رو در نوازی باشه یک مشتم نبود این جمع پاسیو میره دیگه استاد می جان بداری بله یک کنم پاس یک کنم جای دو نفر جای کنم نه بریک یک کنم پاس باید شروع کنی استاپ کنم تا پاس دوباره بوکس نگفت بعد استاپ تا دوباره پاس بوکس نگفت تو حق ماده میشه کلام فاولا صفا کلام فاولا شما زیاد سوال کردین این تو باید میفهمم من سوال کنم سوال دارید شما؟ این سوال دارید دیگه چیزه
شب بازی کنید درسته بسم الله الرحمن الرحیم. خدا ما خیلی خوش هستم که این مثلا بخیر این دفعه خود قهرمانا مسابقه می‌کنم. من داخل سیستم سوار شما هم دکتر یک کلاس دوستان کسایی که مسابقه شرکت بازی از اینا این بسیار سرگرمی این بسیار کلیدی تمام میشه. این کسی خودش مفاهمت استادی مفاهمت تجربی مفاهمت او زمان وارد دین بشه او با مراتب از کسی که از شاگردی که قهرمانی که مفاهمت با مراتب بشه اون مفاهمت که ما باید چیکار کنیم که هر حرکت ما یک میلیون باشه. بنابراین از تمام از این قهرمانان خواهش می‌کنم که این موضوع امروز را بسیار جدی بگیرید. از همین جمع که رفتیم حرف بدم شد از طرف از خود بریم تحقیق کنیم. حال همه الحمدلله با این طرف سر کار بریم. بریم تمام موضوع را تایپ کنیم، خوب معلومات را کافی کنیم، سوال کنیم، خوب جواب آماده شدیم. بازم اگر جواب حاصل نکنیم هم استاد هم دکتر صاحب هستم از را سوال کنیم. این یک بحث دیگر تا یکشنبه وقت هست. اگر چند مسابقه غیر رسمی را ولی شما فکر کنید بسیار رسمیه شاگردان را داخل این امیر هم شما در با خطای خود امیر عملا تجربه کنید مسابقه‌ای که دکتر صاحب نشان دادن که اینا عملا خانه‌کاری که نمره میدید دیدید مثلا داورای دیگه امیر عملا تجربه کنید که در وجودی که در وجود کلی مهمان‌های شاگردای در اون که بلدشون چیزی جدید نباشد این میره عملا تجربه کنید یا این روز یا سبا زمان دیگه خود تایم فرصت نداره چند موردی که شما عملا ببینید که اون چی کار می‌کنه باز بلدشون سوال خواهد میشه کسایی که تجربهش داره خب بالاخره به این شکل نمره میده ولی کسایی که دفعه اول باشه یقینا اون میجن سوال خواهد کرد ما این چی رقم نمره بدیم اونو اینجا باز سوال نکنید سوال که باز کسی باز سوال کنید که این خلق خود را خوب کدام زمین این عملا داخل 2 نفر 3 نفر 4 نفر را دبایش انداز کنیم خوب جدی نمره بدیم تا که بلده روزی دیگه آماده شد یک تجربه فوق‌العاده شد. کار میکنیم این شروع کار است. گرچه ما همیشه با بعض موضوعات ما شریک کردیم ما همیشه گفتیم اینا نجیب دکترش میفهمم عادی اوزاترش میفهمم اما این که داخل رسمیات نیم این بار اولی ماست که ما این سیمینار برگزار کردیم دیگر تشکری میکنم از دکتر صاحب قلبان افتخار میکنم یا روز امریکا کار کردم همین روز ما میدانم دکتر چه چیزایی را چی قدر دکتر آگاهی پیدا کردم این ما در فامیل دوست ما را سبوک کرد دیگه انشاءالله در پای بعد بیشتر این زیادتر میکنیم سامر با پروژکتور و با اقتاب و دیگه ما برنامه نوید خان 58 کیلوست. چند کیلوست معلم؟ 56 کیلوست. انشاءالله با امید قهرمانی. کلاب بوزین فجر زیر نظر استاد بسم الله ناصر که روز یک شنبه پس فردا مسابقه است فایت است. امروز هم وزن کشی کسایی که در مسابقه شرکت میکنه وزن کشی انشاءالله که شاگردای قهرمان کلاب بوکس فجر قهرمانی ها را کسب کنه.
افتخار بیافرینه در کلاب. اکثریت قهرمانای کلاب بوکینگ فجر آمده حضور به هم رسانده. آماده است که وزن کسی شود. قهرمانای تایم صبح جناب استاد بسم الله ناصر آقای جان است. 51 کیلو وزن است. قهرمان امیر رضایی که قهرمانیم کسب کرده قبلا. امیر رضایی 35 کیلو. امیر رضایی قبلا قهرمانی هم کسب کرده، فعلا وزنش از 35 کیلو. به امید قهرمانای کلاب بوکسینگ فجر. چند کیلوه؟ چند کیلو بود؟ 41 کیلو. نام چیست بچه؟ نوید جان. نوید 41 کیلو. خان دیدش وزن چند کیلو می؟ نعمت وزنش 51 کیلو. اسمش مهدی است. 21 کیلو وزنش 21 کیلو. ماشاءالله ماشاءالله. 13 تاریخ جمعه وزن کشی کلاب بوکسینگ فجر است. آمادگی برای روز یک شنبه برای مسابقات. رویدادهای ورزشی را مسابقات از چینل یوتیوب هزاره اسپورت بیننده باشین. دیده شود که در روز یک شنبه در روز مسابقات قهرمانای کلاب بوکسینگ فجر چطور میداره چطور قهرمانی ها رو کسب میکنه. انشالله که با امید قهرمانی های بیشتر قهرمان های کلاب بوکسینگ فجر. بهنام 55 کیلو وزن سرخط 55 کیلو وزن شد. بهنام روز یک شنبه شاهد مسابقات بزرگ بوکس که استاد بسم الله ناصر اسمی که میبینین در پشت سر حضور داره. برنامه ریزی کرده، برنامه رو تنظیم کرده. روز یک شنبه کلاپایی که از شهر کویته حضور به هم میرسانه
شاهد مسابقات هستیم. روز یکشنبه انشالله با امید قهرمانای کلاب بوکسینگ فجر انشالله بدرخشه و قهرمانی ها را کسب کنم انشالله. علی آقا چند کیلو بودی؟ امروز جمعه است وزن کشی است کلاب بوکسینگ فجر. کلاب بوکسینگ فجر روز یکشنبه پس فردا مسابقه است.